दुनिया की कोई ताकत पाक ईरान ताल्लुकात में बिगाड़ पैदा नहीं कर सकती। इब्राहिम रईसी का दौरे पाकिस्तान पर अक़वाम आलम को दो टोक पैगाम। कहा, पाकिस्तान ईरान के ताल्लुकात तारीख, सकाफत, मजहब से जुड़े हैं। दुनिया में शैतानियत, सरकशी के खिलाफ हमारे नारे जिंदा है। ईरान की सबसे बड़ी तरजीह फ़लस्तीन की आज़ादी है। इनक़लाब ईरान अभी ख़त्म नहीं हुआ। دوست می داشتم در این سفر در اجتماعات پرشور و با نشاط مردم عزیز پاکستان در جای جای این کشور سلام رهبر فرزانه انقلاب اسلامی امام خامنه ای حفظه الله تعالی به مردم عزیز و همیشه در صحنه پاکستان ابلاغ می کردم، لکن این زمینه حاصل نشد. از همین جایگاه به همه مردم عزیز در پاکستان، پیر و جوان و همه آحاد مردم عزیز در این ایالت و جای جای پاکستان ابلاغ سلام می کنم. علاقه مردم ایران و مردم پاکستان به مردم سالاری دینی، علاقه دو ملت، دو دولت و دو سرزمین به عدالت خواهی طلبی ریشه در اعتقادات و باورهای دو کشور و دو ملت دارد. सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।